سلام دوستان، امروز اومدیم از کاخ گلستان، یکی از قدیمی ترین بناهای تاریخی ایران در تهران دیدن کنیم. با من همراه باشید. سلام دوستان، امروز اومدیم کاخ گلستان، یکی از قدیمی ترین بناهای تاریخی ایران. بریم این کاخ رو از نزدیک ببینیم. دوستان، کاخ گلستان تو محدوده خیابون 15 خرداد و بازار بزرگ تهران قرار داره و برای اومدن به اینجا من از مترو استفاده کردم. ایستگاه 15 خرداد پیاده شدم و بعد از پیاده روی حدود 5 الی 10 دقیقه به این کاخ رسیدم. کاخ گلستان 2 ورودی داره. ورودی دومش از خیابون ناصر خسرو میشه روبروی کوچه مروی. دوستان، این کاخ قسمت‌های مختلفی داره که شامل ایوان تخت مرمر، خلوت کریم خانی، تالار سلام، تالار آینه، عمارت بادگیر، کاخ شمس العماره و موزه مردم شناسی میشه. در صورتی که گردشگر ایرانی باشید و بخواید از تمام قسمت‌های این کاخ دیدن کنید، هزینه‌تون 50,000 تومان معادل $1.5 میشه دوستان. و اگر گردشگر خارجی باشید، برای دیدن تمام قسمت‌های کاخ گلستان 650,000 تومان پرداخت می‌کنید، معادل $21.5. دوستان، کاخ گلستان یکی از بناهای تاریخی در تهران هست که قدمتش 440 سال هست و تاریخچه‌اش به دوره شاه عباس صفوی برمیگرده، ولی در واقع در دوران محمد شاه قاجار اهمیت زیادی پیدا کرد، به خاطر اینکه تاجگذاری محمد شاه قاجار در این کاخ انجام شد و بعد از اون تهران به عنوان پایتخت انتخاب شد. این کاخ ابتدا معماریش کاملا ایرانی بود، ولی سفرهای ناصرالدین شاه به اروپا باعث شد که کاخ گلستان تحت تاثیر معماری اروپایی تغییرات زیادی بکنه دوستان و شکل متفاوتی در کاخ گلستان ایجاد بشه. این کاخ در دوره قاجار مرکز اصلی برای تعلیم هنرمندان و معماران هم بود. دوستان، ترکیب معماری ایرانی و اروپایی رو به خوبی در این کاخ میتونید ببینید. این بنای زیبا ایوان تخت مرمر نام داره که از جمله قدیمی ترین بناهای تاریخی این مجموعه به حساب میاد. ایوان تخت مرمر در زمان کریم خان زند ساخته شد و تزئیناتی مثل گچبری، خاتمکاری، سنگ تراشی، منبتکاری و آینه کاری جلوه بی‌نظیری به این بنای تاریخی داده. ایوان تخت مرمر محل تاجگذاری و مراسم سلام نوروزی شاهان قاجار بوده. تو دوران سلطنت سلسله قاجار شاهان تو این مکان جمع می شدن و در ایام نوروز و دیگر اعیاد به طبقات مختلف مردم شادباش می دادن. دوستان، واقعا از شما ممنونم که همیشه با لایک و کامنت من رو حمایت می کنید. واقعا انرژی می گیرم. دوستانی که هنوز عضو کانال من نشدن، ممنون میشم کانالم رو سابسکرایب بکنید و دکمه نوتیفیکیشن رو روشن بکنید که به موقع ویدیوهای من رو ببینید. دوستان، از جمله زیباترین بخش‌های این ایوان میتونیم تخت مرمر رو نام ببریم که به دستور فتحعلی شاه قاجار در سال 1221 ساخته شد. در واقع فتحعلی شاه به تعدادی از سنگ تراشان دستور داد تختی از سنگ مرمر یزد رو بسازند.
این تخت از 65 مرمر کوچیک و بزرگ درست شده دوستان و طراحیش به شکل تخت حضرت سلیمان هست. این تخت مرمر روی دوش 3 دیو و 6 فرشته قرار داره. همچنین ابیاتی از ملک الشعرا شاعر بزرگ ایرانی رو در ستایش فتحعلی شاه روی این تخت میتونید ببینید. دوستان تو این قسمت میتونید نقاشی های باشکوهی رو ببینید که اکثرشون کار نقاش بزرگ انیس‌الملک عموی کمال‌الملک پدر نقاشی ایران هست. خب از ایوان تخت مرمر خارج بشیم، بریم سمت قسمت‌های دیگه کاخ گلستان. اینجا خلوت کریم خانیه که یه بنای سرپوشیده هست که دارای ستون و 3 دهن است. توی خلوت کریم خانی 2 اثر ارزشمند وجود داره. یکیش سنگ مزار ناصرالدین شاه هست که اوایل انقلاب اسلامی از حرم حضرت عبدالعظیم به اینجا و این مکان منتقل شد. تصویر ناصرالدین شاه رو میتونید روی این سنگ قبر ببینید. اینم تخت مرمرین فتحعلی شاه قاجاره که تو قسمت دیگه از کاخ گلستان قرار داشت و در دوران پهلوی دوم به اینجا منتقل شد. نگارخانه جزئی از بخش اصلی کاخ گلستان هست. بخش اصلی کاخ گلستان 4 قسمت داره: موزه نگارخانه، موزه مخصوص، کاخ اصلی و تالار برلیان. موزه نگارخانه شامل تابلوهای نقاشی ایرانی دوره قاجار هست. این موزه 2 قسمت داره دوستان، بخش جنوبی و شمالی. تو بخش شمالی آثار نقاشان متأخر دوره قاجار نظیر محمود خان صبا، کمال‌الملک، مصورالملک و آقا میرزا موسی رو میتونید اینجا ببینید. و در بخش جنوبی میتونید آثار ارزشمند هنرمندانی مثل میرزا بابا نقاشباشی شیرازی، ابوالحسن ثانی، علی اکبر خان مزین‌الدوله و بقیه نقاشان اون دوره رو ببینید.
دوستان، این نقاشی ناصرالدین شاه قاجار هست. اینم نقاشی امیرکبیر صدر اعظم ناصرالدین شاه است. تابلو نقاشی ناصرالدین شاه در سنین مختلف که توسط کمال الملک کشیده شده. در این تابلو هم میتونید حرمسرای ناصرالدین شاه و همسران اون رو ببینید. و همچنین نقاشی بقیه شاهان دوره قاجار رو میتونید اینجا ببینید. این نقاشی توسط ناصرالدین شاه کشیده شده. دوستان، اینجا هم موزه مخصوص هست که اشیای نفیس بجا مانده از شاهان قاجار رو میتونید اینجا ببینید. این تاج آقا محمد خان قاجار هست که از جنس مس هست و میناکاری اون توسط هنرمندان اصفهانی انجام شده. اینجا تالار آینه هست که از مشهورترین تالارهای کاخ گلستان هست و در کنار تالار سلام قرار داره. یکی از دلایل شهرت این تالار نقاشی بسیار معروف کمال الملک از این تالار و ناصرالدین شاه قاجار هست. تکمیل این نقاشی 5 سال طول کشید. توی این نقاشی تالار خیلی بزرگتر از واقعیت به نظر میرسه و این مسئله نشون دهنده هنر خارق العاده کمال الملک است.
تالار آینه به همراه تالار سلام در سال 1253 خورشیدی توسط صنیع‌الملک ساخته شد، ولی تزیینات اون 8 سال طول کشید. دوستان، اینجا تالار سلام هست، یکی از بخش‌های کاخ اختصاصی هست. این تالار به 2 اسم معروفه. تالار سلام یکی از اسامیش هست که علتش برگزاری مراسمی به نام مراسم سلام در این تالار بوده. اسم دیگه این تالار تاجگذاری هست که به خاطر اینکه مراسم تاجگذاری شاهان پهلوی در این تالار برگزار میشد به این اسم هم نامیده شد. این تالار از همون ابتدا در واقع به دستور ناصرالدین شاه با هدف موزه ساخته شد. دوستان، طی سفرهایی که ناصرالدین شاه به کشورهای غربی داشت و در واقع بازدیدی که از موزه های اونا داشت، تصمیم گرفت که یه موزه مشابه موزه های اروپایی تو این کاخ درست بکنه و در واقع دستورش رو داد و در سال 1293 هجری قمری ساخت این تالار به اتمام رسید، ولی نصب تابلوها و دکوراسیون این موزه 3 سال طول کشید. این تالار ظروف نام داره که کلیه ظروفی که سلاطین کشورهای مختلف به شاهان قاجار اهدا کردن در اینجا قرار داده شده. از آثار شاخص این تالار میتونیم به سرویس چینی ناپلئون بناپارت به فتحعلی شاه قاجار، سرویس جواهر نشان ملکه ویکتوریا ملکه انگلستان و در واقع 2 ساعت اهدایی ملکه ویکتوریا و خیلی اشیاء ارزشمند دیگه نام برد. دوستان، این کاخ بسیار زیبایی که میبینید کاخ برلیان نام داره. تو زمان ناصرالدین شاه بسیاری از بناهای در واقع فرسوده این کاخ تخریب شدن و کاخهای جدیدی ساخته شدن. یکی از این کاخها کاخ برلیان هست که بر روی پیهای تالار بلور که از کاخهای زمان فتحعلی شاه بوده ساخته شده. به خاطر درخشش آینه‌کاری‌های این کاخ اسم برلیان روی اون گذاشته شد.
از مهمترین و جذابترین بخش‌های کاخ گلستان عمارت شمس‌العماره هست. این عمارت اولین بنای بلند ایران بود که در دوران ناصرالدین شاه در سال 1284 در 5 طبقه و با ارتفاع 35 متر ساخته شد و در واقع مثل برج میلاد تهران که به خاطر بلندیش نماد پایتخت حساب میشه الان، اون موقع شمس‌العماره نماد پایتخت ایران بود. علت ساخت در واقع شمس‌العماره این بود که به خاطر سفرهایی که ناصرالدین شاه به اروپا داشت مجذوب ساختمان‌های بلند اروپایی شد و دستور داد که یه ساختمون بلند توی پایتخت و توی این کاخ درست بکنن که بتونه همراه با در واقع سوگلی‌هاش به تماشای چشم‌اندازهای زیبای تهران و اطرافش بپردازه. نکته جالب دیگه در مورد شمس‌العماره اینه که برای اولین بار در ساخت شمس‌العماره از فلز استفاده شد که باعث تحولی در صنعت معماری و ساختمانسازی ایران شد. اینم غرفه محصولات فرهنگی کاخ گلستان. دوستان، زمان بازدید از کاخ گلستان از ساعت 9:30 صبح الی 6:30 عصر است. دوستان، این عمارت بادگیر هست که در ضلع جنوبی مجموعه گلستان قرار داره. این عمارت در زمان فتحعلی شاه ساخته شده ولی در دوره ناصرالدین شاه تغییرات خیلی زیادی کرد. از ویژگی‌های مهم این عمارت در واقع تزئینات فوق‌العاده زیبایی هستش که صورت گرفته که از جمله میتونیم به نقاشی، آینه‌کاری، گچبری و منبت‌کاری اشاره بکنیم. از جذابترین بخش عمارت تالار شاهنشین هست که اوج هنر ایرانی رو میتونید اینجا ببینید.